دوباره تاریخ تکرار میشه و حالا آذرخش با چیمن امتحان میشه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 115 شربت زغال‌اخته خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. اصیل به عابدین تذکر میده که از این قضیه هیچ کس نباید با خبر بشه و حتی به سوتاپ هم هیچ چیزی نگو. چیمن و امیر هنوز توی شوک هستن و وقتی که حاج آقا میاد عقد دینی بخونه، مادر امیر دیگه فرصت نمیکنه که چیزی بپرسه. بعد از اینکه عقد تموم میشه، چیمن از جاش بلند میشه که بره و امیرم به دنبالش میره. چیمن فکر میکنه که امیر از این قضیه خبر داشته و هیچی بهش نگفته. امیر سعی میکنه متقاعدش کنه. فاطمه هم عنوان میکنه که من دیروز با امیر آشنا شدم و اینا با هم دوست دختر دوست پسر هستن. سالگین میگه من نمیدونستم، ولی اینا بچه هستن، حالا چیز مهمی نیستش. وقتی که چیمن و امیر دارن با هم عاشقانه صحبت میکنن، الیف خواهر امیر میره صداش کنه و زیاد چیمن رو تحویل نمیگیره و میگه به نظرم مهمونت داشت میرفت. بعد از رفتن چیمن دوباره عقد رسمی انجام میدن و فاتح به امیر میگه فکر نمی کنم که رابطتون اینجوری باقی بمونه، حالا خودت تجربه میکنی. وقتی امیر به عبدالله خان تبریک میگه، عبدالله خان بهش میگه اینجا ما براتون اتاق تدارک دیدیم و امیر قبول نمیکنه که بمونه. عابدین به سوتاب پیام میده که بره خونش و سوتاب میگه نیا، من توی مراسم عقد عبدالله خان هستم. عابدین هم این خبر رو به اصیل میده. چیمن ناراحت میره خونه و خبر ازدواج عبدالله خان و مادر امیر رو به آذرخش میده و آذرخش هم شوکه میشه، ولی زیاد مثل سابق مخالفت نشون نمیده و چیمن ازش تشکر میکنه به خاطر این رفتارش. سالکین وقتی میره توی اتاق عبدالله خان موهاشو باز میکنه و عبدالله خان بهش یه گردنبند هدیه میده. سالکین هم به عبدالله خان یه ساعت هدیه میده و میگه من میخوام بهت زمان رو بدم. میخوام امشب دومین بهار زندگیمون شروع بشه. امیر با پهپاد برای چیمن نامه مینویسه و اینجوری از دلش در میاره. صبح زود سالکیم از خواب بیدار شده و داره توی حیاط درخشه و گل میکاره و از ذوالفقارم کمک میگیره. بعدم کلی چیز میز از قیصریه سفارش داده که برای آشپزخونه بیارن و نون و سوجوک و چیزای خوراکی. از نیلا یه سینی میخواد که صبحونه عبدالله خانو برای روز اول بچینه توش و ببره روی تخت. عبدالله خان وقتی سینی پر از غذا رو میبینه میگه آخه گناه داره. میترسم که عادت کنیم. سالکین میگه برای بچه هم آماده کردم. هر روز صبح که نمیخوایم جدا ازشون صبحونه بخوریم، ولی امروز روز اوله و عبدالله خانو تشویق میکنه که حسابی صبحونه بخوره و رژیمو بذاره کنار. اصیل سر صبحونه خبر ازدواج عبدالله خانو به آسوده میده و آسوده هم که یه فکرایی راجع به عبدالله خان داشته یکم جا میخوره، ولی خودش رو جمع و جور میکنه و میگه من هیچ وقت نمیخواستم توی حرم سرای عبدالله خان جایی داشته باشم. با من از این شوخی ها نکن اصیل. عابدین به اصیل پیام میده که اون مریض رو بردن بیمارستان نزدیک خونه ما. من رفتم بهت پیام میدم. دختر سالکین صبح زود میاد و نیلای وقتی که میبینه توی حیاط نشسته الیف رو دعوت میکنه که بیاد تو. یکم با نیلای و نورسما آشنا میشن و سالکین هم عبدالله خان رو راهی میکنه و براش دعا میخونه. بعدم بهش قول میده که براش مانتی درست کنه. اصیل و عابدین وقتی میرن بیمارستان پرستار راهشون نمیده توی اتاق بیمار. کمال داره دندون در میاره و تب کرده و آذرخشم ناراحت و به سلماز خانوم میگه به عمر زنگ بزن و خبر بده. عمر هم وقتی این خبر رو میگیره به باده میگه تو برو بهشون سر بزن، من امروز جلسه مهمی دارم. عابدین و اصیل وقتی که میبینن پرستار نیست از موقعیت استفاده میکنن و اصیل میره داخل اتاق و وقتی که مریض دستشو میگیره وحشت میکنه میاد بیرون و به عابدین میگه فقط میدونم که زن مرد نیست، یا ایشیله یا دعا. حکمت مریضی خاصی داره و به خاطر اینکه زودتر به درمانش برسه دکتر اونجا براش حکم براءت مینویسه. توی شرکت کارمندا محل اصیل نمیذارن و وقتی از آبدارچی چایی میخوان میگه تموم شده و دیگه نداریم. اصیل عصبانی میشه و به عابدین میگه میخوام بری تحقیق کنی ببینی کی چقدر تو این شرکت حقوق میگیره و اسامی همشون میخوام روی میزم باشه.
بعدم با عصبانیتش میره تو اتاق آسوده که شکایت بکنه و میبینه که آسوده هنوز از صبح عصبانیه. سالکین وقتی که دارن چایی میخورن بحثو به اینجا میکشونه که نورسما هم خیلی سختی کشیده. بابات اینا رو برام تعریف کرده. نورسما عصبانی میشه و میگه شما با بابای من میشینین پشت سر من غیبت میکنین؟ نیلای میخواد دخالت کنه که نورسما بهش میگه تو ساکت باش. سالکین میگه من حرف بدی نزدم که ناراحت شدی، ولی دیگه حرفی نمیزنم، معذرت میخوام. نورسما میگه ببینین ما تازه داریم با هم آشنا میشیم. بهتره که حد و مرزمون رو بشناسیم و با حساسیت بیشتری رفتار کنیم. سالکین میگه فهمیدم نورسما جون، دیگه کاری به کارت ندارم. ولی امشب میخوام بهتون یه ضیافت بدم. همشون رو میبره آشپزخونه که مانتی درست کنن. عمر میاد دفتر عبدالله خان رو یکم با هم گپ میزنن و راجع به قرارداد هتل کردن رستوران تنجای صحبت میکنن. عبدالله خان میگه اونجا رو بررسی کردیم. چرا میخوای با عجله باشون معامله کنی؟ عمر میگه من عجله‌ای ندارم. 6 ماهی که دارم روش کار میکنم. رستوراناشون جای خوبیه. فاتح مخالفه و میگه به نظرم کار بیهوده‌ایه. عمر میگه شما تا حالا هر پیشنهاد منطقی که دادین من پذیرفتم و حالا که من این پیشنهاد رو دادم چرا اینطوری میکنی؟ عبدالله خان و فاتح معتقدن که این تنجای کسکین راجع بهش یه حرفایی هست و فاتح میگه یه عکس هم از گذشتهشون نیست. به نظرم این خیلی عجیبه. وقتی عمر پافشاری میکنه فاتح میگه بذارین من برم ساختمون رو از نزدیک ببینم و عبدالله خانم میگه تنجای رو صدا کن بیاد اینجا من ببینمش. عمر به سبک محترمانه‌ای زنگ میزنه به تنجای و دعوتش میکنه به شرکت. تنجای میگه یه مردی به اسم اصیل ایلدریم هم هستش که در مورد ما تحقیق کرده. این کار از شرکت شماست. عمر میگه باشه من بهش رسیدگی میکنم. باشاک میگه اونا پیشنهاد دادن ما قبول کردیم. الان این دیدار چه لزومی داره؟ تنجای میگه باشه بذار بریم ببینیم. رفتار عجولانه‌ای نکنیم. بذار اونا فکر کنن که ما توی مشتشونیم. عمر میره اتاق اصیل و سرش داد و بیداد میکنه که تو کی هستی که به خودت اجازه میدی راجع به کارای من بری تحقیق کنی؟ اصیل میگه منم یکی از سهامدارای اینجا هستم. باید بهم خبر میدادین که میخوایم با یکی شراکت کنیم. عمر داد و بیداد میکنه که تو حسابی پررو شدی. بذار ببینم کی کم میاری. به این رفتارت ادامه بده. این گویا این میدان. بعد از اینکه چیمن میره دانشگاه، باده میاد به کمال سر بزنه و وقتی آذرخش میفهمه که عمر باده رو فرستاده و خودش نیومده خیلی عصبانی میشه و باده هم وقتی وضعیت رو میبینه میگه پس من رفع زحمت کنم. اگر به چیزی نیاز داشتین هر موقعی شبانه روز بود به هم زنگ بزنین. آذرخش میگه نه ما بهت زنگ نمیزنیم چون که اسمت توی لیستای تماسامون نیستش. سالکین میگه هر کسی بتونه 40 تا مانتی توی قاشق جا بده بهش طلا میدم. نیلای چشماش برق میزنه و شروع میکنه به مانتی درست کردن. سالکین سعی داره که خودشو تو اون خونه جا کنه و با آدمای خونه خوب بگیره. نیلای بحثو به چیمن میکشونه که ببینین اینا باز یه مرد پولدار پیدا کردن. نورسما به نیلای میگه ساکت باش چیزی نگو، ولی نیلای باز به حرف زدن ادامه میده و میگه حالا دعا بازم ساده بود، نور به قبرش بباره، ولی این چیمن فرق داره. چه بلاهایی که سر خانواده‌اش نیاورده. آذرخش خانم موافق ازدواجشون نمیشه. الیف میگه چرا مگه داداش من چه ایرادی داره؟ نورسما میگه به خاطر اون نیست. سر ازدواج دعا با برادرم 2 تا خانواده ها و فرهنگشون متفاوت بودن و اذیت شدن. به خاطر همین نیلای اینطوری میگه. ولی عشق و علاقه فرق داره. کسی نمیتونه جلوی 2 تا عاشق وایسه. امیر و چیمن با هم قرار گذاشتن و چیمن هنوز ناراحت از موضوع دیشب و اینکه چرا امیر بهش نگفته بودی که مادرم میخواد ازدواج کنه و محجبه هم هستش. امیر سعی میکنه که چیمن رو آروم کنه و بهش میگه مادرم خیلی آدم خوش اخلاقی و همه دوستش دارن. منم مادرم رو خیلی دوست دارم و اون ما رو به تنهایی بزرگ کرده. برای اولین باری همه از هم دور شدیم و دلم هم براش خیلی تنگ شده. نیلای تونسته مانتیاشو درست کنه و جایزه سکه طلا رو میگیره. فاتح میره به رستوران تنجای. باشاک با دستیارش اونجا هست و خودشو جای دستیارش جا میزنه که رفتار فاتح رو بسنجه. بعدم همه رستوران رو نشونش میده.
امیر میاد دیدن مادرش سالکیم و به روی خودش نمیاره که دیشب الیف با شیمن بد رفتاری کرده. به مادرش میگه نیت من در مورد شیمن جدیه. سالکیم یاد حرفای نیلای میفته که بهش گفته بود آذرخش خانم با این ازدواج موافقت نمیکنه. به امیر میگه پس به شیمن بگو که با خانواده‌اش آشنا بشیم. امیر خیلی خوشحال میشه و میگه من خونه کسی نمیمونم و خواهرمو با خودم میبرم. باشاک اصرار داره که این رستوران باید همینطوری بمونه و بنای تاریخیش رو حفظ کنه. موقعی که فاتح داره میره از دوست باشاک میپرسه که توی جلسه شرکت میکنی؟ باشاک هم فوری میگه توی برنامه هاتون نوشته بودم باشاک خانم شرکت میکنین حتما. وقتی ازش دور میشن فاتح میگه خدا کمکتون کنه چه زن نچسبیه. همکاری با این آدم خیلی باید سخت باشه. من احساس میکنم که خانواده کسکینم عجیب هستن. سعی دارن مرموزانه رفتار کنن. وقتی فاتح میره دستیار باشاک میاد میگه چرا همچین کاری کردین؟ یه ساعت دیگه قراره توی جلسه ببینینشون. باشاک میگه این آدمیه که پیش داوری میکنه. حتما فکرش به هم ریخته. فکر کرد که تو من هستی و کلی حرف زد. آذرخش وقتی اخبار کشتی‌ها رو میبینه حالش بد میشه و به سرفه میفته. سویلای میاد بهش دلگرمی میده و آذرخش از غم دعا صحبت میکنه و گریه میکنه. فاتح گزارش رستوران باشاکو به پدرش میده و میگه اینا آدمای مرموزین. حتی یه عکس ازشون چاپ نشده. عکس از پسرشون و همسرشون اصلا وجود نداره. وقتی عمر میاد این قضیه رو باهاش در میون میذارن و عمر میگه چرا اینقدر به خانواده‌شون گیر دادی؟ من اصلا نمیخوام با آسوده خانم و اصیل اینو در جریان بذاریم. عبدالله خان میگه احساس میکنم که کار اشتباهی میکنیم ولی باشه. میریم جلسه. وقتی تنجای میاد تو اتاق جلسه عبدالله خان باهاش سرد برخورد میکنه. تنجای میگه منتظر دخترم هستم یکم دیگه میاد. وقتی باشاک وارد میشه چشمای فاتح گرد میشه. آذرخش زنگ میزنه به آسوده و از اینکه بهش پیشنهاد کار داده تشکر میکنه ولی پیشنهادش رو رد میکنه. اصیل با عصبانیت میاد دفتر آسوده و ناراحته که چرا توی جلسه صداشون نکردن و آدم حسابشون نکردن. آسوده میگه من به عنوان یه زن میتونم از پس اینا بر بیام. تو برو قدم بزن من خودم بعداً صحبت میکنم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. تنجای میگه عمر انگار که یه چیزی رو اشتباه برداشت کردیم. شما پیشنهاد دادین ما هم قبول کردیم. الان اینجوری به نظر میاد که ما تلاش کردیم شما رو متقاعد کنیم. اصلا از این موضوع خوشم نمیاد. عمر میخواد قضیه رو جمع کنه ولی عبدالله خان میگه از نظر من این پروژه مثبت نیست. تنجای میگه تو اتاق جلسه برادرتون رو له میکنی؟ عبدالله خان میگه برادرم نور چشممه. ولی در مورد ساختار شرکتتون تردیدایی دارم. باشاک میگه این چه طرز حرف زدنه منظورتون چیه؟ عبدالله خان میگه ما میتونیم اون مکانو بگیریم و هتل کنیم. باز زمینش مال شماست. ولی در مورد منبع درآمدتون یه شائبه هایی هستش. تا امروز از گلوی ما لقمه حروم پایین نرفته و نخواهد رفت. من با این همکاری مخالفم. فاتح و باشاک با هم درگیر میشن و تنجای میگه کسی با دختر من نمیتونه اینطوری حرف بزنه. عبدالله خان تا حالا هیچ کس سر هیچ میزی با من اینطوری صحبت نکرده. اگر کسی غفلتی بکنه مجازاتش میکنم. فاتح بلند میشه و میگه شما اومدین اینجا دارین ما رو تهدید میکنین؟ عبدالله خان میگه شما نشون دادین که چطور آدمی هستین. این جلسه برای من تموم شده. نمیتونین شرکت ما رو بالا بکشین. میچزونمت. تنجای بعد از رفتن فاتح و عبدالله خان به عمر میگه متوجهم که تو ارتباطی با این قضیه نداری. مشکلی نیست. بیرون از اتاقم به عبدالله خان میگه به خاطر این بی‌احترامی که کردین حساب پس میدین. باشاک یکم معطل میکنه که با فاتح تنها بشه و بهش میگه تو جیگر خوردی هان؟ تو کی هستی که مقابلم اینطوری میایستی؟ فاتح میگه برو به داداش تنجای که بابات یا عموته نمیدونم. سلام برسون دروغگوی کوچولو. شما دارین پولشویی میکنین؟ چی کار میکنین؟ باشاک به فاتح تذکر میده که مواظب حرف زدنت باش. داداش تنجای ممکنه که بابام نباشه ولی بیشتر از بابام دوستش دارم. تو هم کپی بدی از بابات هستی. موقع رفتنشون جلوی در یه موتوری میاد و قصد زیر گرفتن تنجایو داره.
با شاک میکشتش کنار و تنجای میگه این کار عبداللهه. هنوز منو نشناخته. باشه میجنگیم. آسوده که خبردار شده چه اتفاقی افتاده میاد به عبدالله خان میگه این چه رسواییه که به بار اومده. عبدالله خان میگه من اگر قبلا خبر داشتم به شما هم میگفتم. آسوده کنایه میزنه که ولی نگفتین که ازدواج کردین. امیدوارم که این بار خوشبخت بشین. عبدالله خان میگه بعد از اون همه سختی که کشیدم تو این سن و سال سختم بود که به دوست و آشنا زنگ بزنم و خبر ازدواجم رو بدم. آسوده میگه با کسی دیدار میکردین؟ ما خیلی با هم صحبت کردیم ولی چیزی نگفته بودیم. عبدالله خان میگه این یه ازدواج سنتیه. از طریق دوست آشنا شدیم. شما هم شب تشریف بیارین خونمون. ولی آسوده میگه به نظرم من نیام بهتره. چون که نورسما هنوز از دست من خشمگینه. سالکین با دخترش تلفنی صحبت میکنه و میگه من اگر میخواستم به امیر بگم که با این دختر نباش قبول نمیکرد. بهتره که مادر دختر ما رو ببینه و اون ما رو نخواد. وقتی عبدالله خان میاد توی اتاق قرار میشه که با هم روی سجاده هایی که خود سالکی میدوخته نماز بخونن. عمر میاد خونه و قضیه رو برای باده تعریف میکنه. باده هم قضیه خونه آذرخش رو میگه و اینکه آذرخش توقع داشته که عمر خودش بره سر بزنه و خبر آزادی حکمت رو به عمر میده. سر شام خونه عبدالله خان مانتی میخورن و با هم گپ میزنن و راجع به ازدواج چیمن و امیر صحبت میکنن. نیلای تیکه میندازه که بابا جون دوباره با آذرخش خانم فامیل میشین. امیر به چیمن خبر میده که مامانم گفته تو و مادرت به کافه محله ببک بیاین و اونجا با همدیگه آشنا بشین. وقتی چیمن این خبر رو به آذرخش میده، آذرخش اول مخالفه که بخواد با کسی دوباره بشینه و چایی بخوره، ولی به خاطر چیمن قبول میکنه. توی کاباره سوتاب هیچ مشتری نیومده و اصیلم اومده سر بزن و با عابدین راجع به مسئله اون مریض صحبت میکنن. سوتاب به نیلای زنگ میزنه و ابراز ناراحتی میکنه و نیلای هم میخواد بره کاباره مادرش رو از نورسما میخواد که همراهیش کنه. پلیسا میان خونه تنجای و میگن شما باید بیاین کلانتری. گزارش شده که پولشویی میکنیم. باید خونه رو بگردیم. تنجای یاد حرفای عبدالله خان میفته. وقتی میخوان برن همه خونه رو بگردن و در اتاق همسر تنجای رو باز کنن، تنجای با پلیسا درگیر میشه و به خاطر این درگیری با خودشون میبرنش. نورسما و نیلای رفتن کاباره و اصیل وقتی که میبینه سوتاب داره گریه میکنه به عابدین میگه به یکی از آژانس‌های بازیگری زنگ بزن برای 1 ساعت بازیگراشون رو بفرستن اینجا. من 2 برابر دستمزدشون رو بهشون میدم. اصیل و نورسما وقتی با هم تنها میشن یکم کلکل میکنن. مادر باشاک ناراحت شوهرشه و میگه اون حساب کسی که این کارو باهاش کرده رو میرسه. تو هم میدونی. التماس میکنم که اجازه نده خودشو توی درد سر بندازه. جون منو گلوله نگرفت، بیماری نگرفت، اما بی تنجای موندن میگیره. بازیگرا وارد کاباره میشن و سوتاب هم شروع میکنه به زدن و رقصیدن و نیلای هم آواز میخونه. سوتاب به نورسما میگه تو هم بیا یکم بخون. اصیل میگه نه این نمیتونه. این فقط بلده یه جا بشینه. انرژی زندگی نداره. این بیروحه. نورسما از لج اصیل میکروفون رو میگیره و شروع میکنه به آواز خوندن. عمر میره جلوی زندان و حکمت آزاد میشه و با خودش میبرتش. باشاک با رشوه دادن میره ملاقات تنجای و ازش میخواد که این بار منصرف بشه از انتقام گرفتن و میگه اونا آدمای ترسویی هستن. بی خیال اون هتل بشو. تنجای میگه کسی که اشک زنم رو در بیاره جد و آبادش رو توی اشکاش غرق میکنم. مگه اینا کی هستن که ببخشمشون؟ نمیتونن اتهام بزنن و ناپدید بشن. عمر حکمت رو میبره به محله قدیمیش و اونجا ازش استقبال میکنن. و وقتی که برمیگرده خونه باده خبر دستگیری تنجای رو بهش میده و اینکه سلماز خانم زنگ زده و گفته که کمال هنوز تب داره. عمر میگه تو برو بهشون سر بزن من یکم تنها بمونم. نورسما میره گلفروشی که سفارش کود سالکیمو بگیره. اونجا با اصیل روبرو میشه. یه خانومی هم میاد و گلشو میاره و از این شکایت میکنه که هرچی بهش آب دادم خوب نشده. اصیل میگه این نورسما هم همینطوره. مثل کاکتوس میمونه. فوراً تیغشو پرتاب میکنه به سمت آدم.
فروشنده میگه اگه بلد باشی چجوری مراقبت کنی از کاکتوس، قشنگترین گلها رو کاکتوس میده. خانواده امیر زودتر رفتن کافه و منتظرن. وقتی که آذرخش و چیمن وارد میشن، سالکیم از دیدن دامنای کوتاهشون ناراحت و معذب میشه. ولی خودشو جمع و جور میکنه و شروع میکنه به خوش آمدگویی و حرف زدن. آذرخش بهش تبریک میگه و سالکیمم میگه ولی تو طلاق گرفتی. از فکر این که یه زن تنها با یه الف بچه میخواد چیکار کنه خیلی ناراحت شدم. عمر رو هم نتونستیم ببینیم. ولی اگر قسمت بشه من همه چیزو درست میکنم. امیر میاد قضیه رو درست کنه و میگه آذرخش خانم رو توی برنامه ندیدی؟ سالکین میگه چه برنامه ای؟ آها، برنامه عروس مادر شوهر رو میگی. من اونو خیلی دوست دارم. ایشالله که چیمنم میاد با من میشینه نگاه میکنیم. آذرخش میگه من فکر نمی کنم که چیمن فعلا قصد ازدواج داشته باشه، نه چیمن؟ چیمن میگه بله ما رابطمون جدیه ولی من اولویتم دانشگاهه. سالکین میگه بالاخره دختر ناز داره. اگر الیفم بیاد این حرفو بزنه من فوراً میگم نه. ازدواج نکن. ولی اگه دامادی مثل امیر رو بیاره عمرن از دستش نمیدم. امیر داره خانواده‌اش رو میرسونه خونه و سالکین به پسرش میگه فکر نمی کنم که این زن دخترش رو به ما بده. چون که یه همچین چیزی هم انگار برای دختر اولش پیش اومده و الانم که داغدار فرزندشه. ولی من سعی میکنم هر کاری که از دستم بر بیاد بکنم. به شرط اینکه تو هم قولی بدی که بیای خونه عبدالله خان زندگی کنیم. آذرخش وقتی برمیگرده خونه میبینه که باده اومده بچه رو بغل کرده و میگه سلماز خانم خوابش گرفت و سویلای هم رفته فروشگاه خرید کنه. آذرخش عصبانی میشه و بچه رو از دستش میکشه و میده به چیمن و میگه مراقبش باش من الان میام. چیمن به باده میگه چیزی نیست. مامانم مشکلش با تو نیست. تونجای داره به شرکت عبدالله خان میره. بادیگاردش به باشاک خبر میده. باشاک هم پیام میده که راهو طولانی کنین من الان میام. آبیدین و اصیل رفتن به خونه ای که اون مریض رو بردن. در خونه رو میزنن و اصیل میگه من توی این محل به دنیا اومدم و بزرگ شدم. شنیدم که یه حادثه تلخی رخ داده. اومدم ببینم اگر کاری از دستمون برمیاد و چیزی لازم باشه بتونیم انجام بدیم. صاحب خونه راهشون میده و اصیل رو به اتاق مریض میبره. آذرخش با عصبانیت میاد خونه عمر که باهاش صحبت کنه. باشاک با سرعت خودشو به شرکت عبدالله خان میرسونه که قضیه رو جمع کنه و میره تو اتاق فاتح و میگه شماها داداش تونجای رو لو دادین؟ اون الان میاد اینجا انتقام بگیره. فاتح میگه ای بابا به ما چه؟ تهش اینه که با هم کار نمی کنیم و تموم میشه. تو رو خدا دست بردارین، مگه اینجا سر گردنه است؟ ببین میدونی مشکل چیه؟ تو خیلی فیلم میبینی، تحت تاثیر این فیلم ها هستی. باشاک میگه ببین زندگی من همیشه با دنیای واقعی فرق داشته. وقتی پدر تنین مادرم و جلوی چشمام زد خیلی کوچیک بودم. داداش تونجای منو بزرگ کرد و از مادرم مثل چشماش مراقبت کرد. دیروز وقتی پلیسا ریختن توی اتاق مادرم اوضاع به هم ریخته، میفهمی؟ داداش تونجایم داره میاد اینجا که انتقامشو بگیره. اگر اتفاقی بیفته مامانم دق میکنه میمیره. فهمیدی یا نه؟ تونجای با سر و صدا وارد اتاق فاتح میشه و به سمت فاتح اسلحه میکشه و میگه بابات کجاست؟ وقتی صدای عبدالله خانو میشنوه میگه آهان، پس مخاطب اصلیم داره میاد. فاتح با تونجای درگیر میشه که اسلحه رو از دستش بگیره. باشاک داد میزنه که دست نگه دارین. من و فاتح تصمیم گرفتیم که ازدواج کنیم. فاتح تو هم یه چیزی بگو. چشمای فاتح از حدقه میزنه بیرون. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. به نظرتون ازدواج فاتح و باشاک میتونه به نفع کدومشون باشه؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.